भी तो मैं नहीं है मेरे हमनवा चाहते हैं दरमियां फिर भी क्यों है दूरियां ये मुझे तो पता ये इश्क क्यों बेहाल है उलझा हुआ एक जाल है हाँ ये जिंदगी. آقای دکتر، ایشون باید چند روزی تحت نظر باشن. کنارش هم باید داروهای ضد روانپریشی هم بهشون بدیم. دکتر کسی تو اتاقشون نیست ولی باز با یه دختر حرف میزنن. این واقعا عجیب به نظر میاد. ببینید، بیماران شیزوفرنی از این توهمات دیداری دارن. منظورم اینه که یه چیزایی میبینن، افرادی رو میبینن. خیلی چیز عجیبی نیست. اما من از این تعجب میکنم که دارید میگید دانشجوی خیلی باهوشی بوده یا دکتر خیلی قابلیه. خب دکتر تو بخشی کار میکنه که مربوط به من میشه. اون بیمارا رو اونقدر درست و با درایت درمان میکنه که برام عجیبه. آقای دکتر، با چیزایی که شما میگید قطعاً یه بیماری روحی و روانی داره. پسرم خوب که میشه ها؟ ببینید آقای خالد، من نمیتونم بهتون دروغ بگم ولی درمان این بیماری موقتیه. موقتی یعنی چی؟ یعنی اینکه هر چیزی که میبینه تفاوت بین حقیقت و توهم که توی ذهنش با هم قاطی شدن و نمیفهمه، اینو میتونیم درمانش کنیم. میتونیم دارو بدیم ولی این فقط موقتیه. متاسفم برای این بیماری درمان قطعی وجود نداره. پس یعنی پسرم برای همیشه اینطوری میمونه؟ نمیتونه درمان شه؟ ولی آقای خالد، تو بارگاه خدا محدودیتی نیست. اگه خدا این مشکل رو براتون به وجود آورده، دعا کنید که انشالله از این شرایط سخت بیرونتون بیاره. انشالله. ممنون. عمو جان، من یکم دیگه میام. ببخشید. سلام افشان. علیک سلام. تویی؟ فکر کردم کارن اومده رفته پیش دوستش، الان دیگه میاد. خدا ببخشتشون. همه اینا نتیجه کار خودشونه. الکی که نمیگن خدا جای حق نشسته. چطور؟ خیره؟ چی شده؟ ببین اون درویش دقیقاً داشت به کارن درست میگفت. خبر داری پسر شیده دیوونه شده؟ توی همون بیمارستانی هم هست که کار میکرد. چی؟ چی داری میگی؟ آره، الان که داشتم میومدم تو راه نجمه رو دیدم. شیده تو گروهشونه و این ماه هم گروهشون جلسه داره. وقتی واسه جلسه زنگ زده شوهر شیده گوشی رو برداشته. گفته که یه مشکل روحی داره و توی بیمارستان بستریه. آها، تو رو خدا بلقیس اینو به کارن نگو. آخه چرا؟ خب وقتی کارن نبود گفتم ناصر و مادرش بیان خونم که زود عروسی کنم. میخوام قبل از اینکه حادثه دیگه تو زندگی کارن اتفاق بیفته زود بره خونه خودش. ولی افشان، حتی اگه منم نگم بالاخره به گوش کارن میرسه. نمیشه که این موضوع رو مخفی کرد. آره تو راست میگی. من به نجمه هم زنگ میزنم میگم این موضوع رو نگه. خب عزیزم، به جز تو و نجمه کارن از کجا میخواد بفهمه؟ خدا رو شکر که اونام از این خونه و محله رفتن. آره، شاید حق با تو باشه. من فکر میکنم که اونا راضی شدن زود عروسی بگیریم. خانواده ناصر تقریبا قبول کردن که این ماه مراسم بگیریم. تقریبا یعنی چی؟ یعنی من فکر میکنم که ناصر زود راضی شد، ولی مادرش میگه باید با شوهرش صحبت کنه، بعدش خبر میده. فکر کنم اونم راضی بشه. این که خیلی خبر خوبیه. دیدی افشان؟ دیدی خدا چه درس بزرگی به شیده داد؟ یادته چه تهمتایی به دخترمون میزد؟
ول کن بلقیس جان، من همه چی رو به خدا واگذار کردم. خب بگو ببینم این چی آوردی؟ دیروز یه کمی استانبولی درست کردم، گفتم کارنم امتحان کنه. چایی میخوری؟ خالد، فؤاد به هوش اومد؟ به هوشم بیاد چه فرقی داره؟ باز بهش دارو میدن، دوباره از حال میره. نمیدونم سزای کدوم گناهی رو داریم میدیم. دکتر داشت ازم سابقه فؤاد رو میپرسید. بهم گفت این درمان خیلی بهش کمک میکنه. من همه چی به دکتر گفتم. بهش گفتم که تو چطوری عشق فؤاد رو ازش دور کردی. خب چی کار میکردم؟ وقتی بچه با آتیش بازی میکنه باید بذاریم بسوزه. من آتیش رو دور کردم. آتش تهمت دروغت، از حد گذشتنت و لجبازیته. کل عمرم هیچ کدوم از خواسته های بچم رو رد نکردم. هرچی دلش خواست همین که گفت، با هر زحمتی که بود براش تهیه کردم. نمیدونم برای چی اینطوری میشه که پدر و مادر همه خواسته های بچه‌شون رو تأمین میکنن، ولی این چیزی که دار و ندار زندگی بچه ها به اونه تو این مورد سختگیر میشه. واقعا برام خیلی عجیب غریبه. مامان، بگو چی پختم؟ آلو متی پختین. بوی خوبش همه جا میاد. میدونستین هوس کردم مگه نه؟ من نپختم، بلقیس براتو برده. آلومتی تازه. به هم نگفتین خاله ندا اومده بوده اینجا؟ آره یادم رفته بگم، الان گفتم دیگه. راستی ببین، بلقیس میگفت خانواده ناصر تصمیم دارن زود عروسی بگیرن. برو ببین کیه، من برم سالاد درست کنم. خاله نداست دیگه، کی میخواد باشه؟ شما؟ کاره، اگه میخوای به هم بی احترامی کن، منو بزن، از خونه بیرونم کن، هر کاری کن دخترم، ولی خواهشن به حرفم گوش بده. بچه‌مو نجات بده. پسرم دیوونه شده. فؤاد چه شده؟ من نمیدونستم که اون انقدر تو رو دوست داره. وگرنه خاله هیچ جون این وقت. حرفا دیگه هیچ فایده ای نداره. من دارم ازدواج میکنم، خیلی زودم قراره عروسی کنم. ولی شما این حرفا رو ولش کنید، فقط به هم بگید که فؤاد چه شده. برای چی دارین میگین که اون دیوونه شده؟ اون مریضی روحی گرفته. دکترها دارن درمانش میکنن. حرفای خیلی عجیب غریبی میزنه. به دیوار نگاه میکنه، میخنده، میچرخه و کارهای عجیب غریب میکنه دخترم. میگه با یه دختری که هیچ دختری نیست، اصلا وجود نداره. میگه باهاش ازدواج کرده. من چی کار میتونم بکنم خاله؟ دخترم بیا با من بیمارستان. اون نمیتونه بدون تو زندگی کنه. خوشحال میشه، پسرم حالش خوب میشه.
دیگه چیزی درست نمیشه شیده خانم، با کاری که کردی نباید می اومدی اینجا. حالا که اومدی من و دخترم جزی نمیتونیم بهت چیزی بگیم. میتونی از اینجا بری. افشان نگو اینجوری، تو رو خدا اینجوری نگو. من فقط یه پسر دارم، به جز اون چیز دیگه ای ندارم. منم یه دختر دارم. شیده، تو همه سعی تو کردی که آبروشو ببری. آره، من تقاص پس دادم. ببین پسرم میره دیوونه خونه. افشان تو که میدونی پسرم چه دکتر باهوشیه، زندگیش نابود میشه. افشان تو رو خدا حرفمو قبول کن. من اینو رو سرم میذارم. افشان به نجمه چی گفته بودی؟ بیرون خونمون ماشینای غریبه وای میسن؟ اوضاع من و دخترم خوب نیست. آره، اون همه چی رو بهم گفت برای اینکه تو دروغ میگفتی. مامان یه لحظه. خاله، من حتما میرم پیش فواد. کارن، کارن، من فکرشم نمی کردم که تو حرف اون زن رو قبول کنی. کجای کارم اشتباه بود؟ این قضیه یه زندگی یه انسانه مامان جون. اگه با دیدن منو حرف زدن با من زندگیش میتونه بهتر بشه، پس من چه اشتباهی کردم؟ شما به هم بگین مامان. شما میدونین که فواد همیشه به من خیلی محبت کرده. مشکل ما فقط مادر اون بود. اونم که اومد ازم عذرخواهی کرد، منم بخشیدمش. آخه دیگه چی میخوای؟ کارن، قراره این ماه عروسی کنی دختر، میفهمی؟ خب اگه برم ملاقات یه مریض، ناصر قبول نمیکنه با هم ازدواج کنه؟ اینطوری نیست مامان. پس یعنی تو با فواد؟ این چه حرفیه که میزنید آخه؟ من فقط میخوام به یه مادر بیچاره کمک کنم مامان جون. من و فواد. مامان من خوب میدونم که شما به ناصر و مادرش تاریخ گفتین و ما نباید زیرش بزنیم. من این موضوع رو میدونم مامان جون، من اینو میدونم. خواهر صدام کردی؟ ببینم همه دعاهاتو خوندی؟ بله. حالا میخوام این دعای جلالی رو بخونی. تو آماده ای؟ دیگه وقتشه که به موکل خودت تسلط پیدا کنی. خواهر این از عهده من بر نمیاد. تو داری انجام میدی، منم که همراهیت میکنم. منو از این دعاها و اعمال دور نگه دار. منم کارای خونه رو میکنم. موکلان میتونن کارای خونه رو بکنن. یکم فکر کن. اگه تو هم بتونی به یه موکل مسلط بشی
ما خیلی بیشتر میتونیم کار کنیم. درآمدمون 2-3 برابر میشه. آخه خواهر، بحث کافیه. هیچ فایده ای نداره. من تصمیممو گرفتم. دیگه هم خسته شدم. کل روز دارم مشکلات مردم رو میشنوم. شبا چله میگیرم. دیگه توان ندارم. من میخوام که تو هم بتونی برای خودت کار بگیری. موکل خودتو داشته باشی. به هم کمک کنی. خواهر من جواب آدم ها رو میدم. تو نمیتونی جواب آدم ها رو بدی. بعدم دلنواز اون کنیز منه. فقط حرف منو گوش میده. وقتش رسیده. حالا باید موکل خودتو داشته باشی. الانم از اینجا برو. چشم. مامان بیاین این شیر رو بخوریم. هنوز ناراحتین؟ من یه چیزی رو نمیفهمم کارن. تو برای چی این کارا رو میکنی دختر؟ کارن، انسانیت فقط به درد انسانها میخوره، نه جونورهای خودخواه. مامان، فؤاد مشکل داره. احساس میکنم که فقط من میتونم این مشکلش رو حل کنم. بعد اومدن خاله شیده اینجا من مطمئن شدم که کائنات نمیخواد من از این موضوع فاصله بگیرم. مامان، شما نمیخواین که کابوسای من تموم بشن؟ نمیخواین که من دیگه همش اون درویشو نبینم؟ نمیخواین تو آرامش بخوابم و تو آرامش زندگی کنم؟ باشه، پس منم همراهت میام. ممنون مامان. بیاین الان دیگه این شیر رو بخوریم. دکتر گفته که مادرت خیلی ضعیف شده. زود اینو بخوریم. میخورم دیگه، بذارش. مامان زود باش دیگه. الان میخورم. دلنواز، شکر خانم کوچیک که اومدین. چرا؟ چی شده؟ کمکم کنید. به همراهیتون احتیاج دارم خانم کوچیک. حضرت بیبی الان خوابیده. کل شب و چله میگیره. فقط الان وقت دارم. میخوام برم بیمارستان. اگه حضرت بیبی بیدار شد چی؟ قبل از بیدار شدنشون برمیگردم. تازه به هم گفتن برم خونه زلیخا، همونی که شوهرش کتکش میزنه. اونجا هم میرم خانم کوچیک. میرم اونجا کارشو انجام میدم و برمیگردم. بهتون قول میدم حضرت بیبی اصلا نمیفهمه. فقط بذارید برم. اشکالی نداره، میتونی بری، ولی زود برگرد. تشکر خانم کوچیک. تشکر. دخترم حال فؤاد خیلی بد شده. همین که به هوش میاد دکترها بهش دارو میدن بازم، وگرنه بلند بلند داد میزنه. اصلا نمیفهمم چه شده. من که خیلی ناراحتم. با همه این کارها بازم حالش خوب نمیشه. خانم، برای دکتر فؤاد زود این داروها رو بگیرین. دکتر سمیل میخوان داروها رو عوض کنن. خالد رفته پایین ولی الان دیگه میادش. خانم میتونین از پایین تهیه کنین، لطفاً عجله کنین. باشه حتما. دخترم کارن، تو حواست به فؤاد باشه، من میگیرم میام.
دلنواز تو کجا غیبت میزنه عزیزم؟ همه فکر میکنم من دیوونه شدم. من دیوونه؟ آقا من همینجا پیشتم. خیلی خوب کردی. امروز همه رو باید ببینیم. باشه بیا. باشه. کجا میبریم؟ من نمیتونم جایی برم. نمیتونم کسی رو ببینم. مجبورم. آخه چرا؟ گفتم که مجبورم. تو رو خدا به کسی نشونم نده. باشه مجبوری. دارم میفهمم چرا مجبوری. اون دوتا خواهرت اونا برات از من مهمترن، ولی اشکال نداره. امروز به اونا، به کل دنیا، به همه راستشو میگم که تو زنم. سعی کن حرف منو بفهمی. گفتم که مجبورم. نمیتونم کسی رو ببینم. برای چی نمیتونی؟ برای چی نمیتونی؟ باید ببینیشون. نه آقا. باید ببینیشون. آقا وقتش که برسه همه حرفاتو گوش میدم. الان نمیتونم کسی رو ببینم. نمیتونم این کارو کنم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. خیلی ببخشید، نمیخواستم بزنمت. نمیخواستم. من خیلی دوست دارم. حتما خودت میدونی که چقدر دوست دارم. تو زن منی. لطفا بیا بریم. من به همه نشونت بدم. فقط یه لحظه ببینشون. همین باشه لطفا بیا. حالت خوبه؟ ببینم حالت خوبه. آره حالت خوبه. خوبی. باور کن من فکر میکنم من دیوونم. مگه من شبیه دیوونه هم؟ ببین من خوبم. من چیزی نیست. منو ببین دلنواز میکنم. تو دیوونه نیستی. من مجبورم. سعی کن مجبور بودنمو بفهمی. دکتر فؤاد آقای دکتر ببینش این آشش. این دلنواز این زنمه. ببینش نگاش کن. ببینش این زنمه. دکتر فؤاد لطفاً دیدین دلنواز صحبت کن. یکم حرف بزن دلنواز. آقای دکتر آروم باشید آقای دکتر. به خدا من آروم باشید لطفاً. کسی اینجا نیست. دروغ دارم. یه لحظه آقای دکتر یه لحظه بیاین اینجا. بیا نگاش کن اینجا. دکتر فؤاد خواهش میکنم. دکتر فؤاد لطفاً استراحت کنید. آقای دکتر نگاش کن. دکتر فؤاد دیوونه نیستم. خواهش میکنم بفرمایید استراحت نمیخوام استراحت کنم. دارم خواهش حرف میزنم. ولم کنید. آقا کسی به من دست نزنه. ببخشید. از کسی که به این روز انداختیش برو عذرخواهی کن. چرا از من عذرخواهی میکنی؟ هر کسی میتونه عاشق یه آدم سالم باشه. عاشق دیوانه شدنه که ارزش داره. و عشق قربانی میخواد. خواهر؟ بله خواهر. تو الان بیداری؟ من از صبح زود بیدارم، با اینکه دیشب دیر خوابیدم. پس یعنی اعمالتو شروع کردی. آفرین. نه خواهر، فقط همون ذکرهای قبلی رو سعی میکنم تکرار کنم. باشه، تا هفته دیگه شروع میکنی. خواهر تو دلنوازو ندیدی؟ معمولا همین که چشمان باز میشه از قبل تو اتاقمه. امروز اولین باری که اصلا ندیدمش. تو جایی نفرستادیش؟ من؟ نه خواهر، جایی نفرستادم. من اینجام حضرت بیبی. دلم شیرینی میخواست، رفتم مغازه روبروی شیرینی خوردم. الان دیگه مردم میان. باید همینجا باشی. امروز باید یه دعای خاصی بخونم.
بگو ببینم خوشگله. ببینی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم، آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه شو داد، به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. کارین بهت گفته بودم که خودم میرسونمت. چقدر از دست ترس بخورم دختر. بشیدم چیزی نگفتی، بدون اطلاع از بیمارستان همینطوری برگشتی. مامان، فؤاد کاملا دیوونه شده. نمیدونی چه رفتارای عجیب غریبی میکرد مامان. اصلا نمیفهمم داشت چی کار میکرد. معلوم نبود داشت با کی دعوا میکرد. هیچ کس تو اون اتاق نبود. یعنی داری میگی تو رو هم نشناخت؟ آخه چطوری میشناخت؟ اصلا جرئت نکردم برم تو اتاق پیشش، ولی از بیرون نگاش میکردم. نمیدونم داشت با کی دعوا میکرد. هیچ کس اونجا نبود، کسی نبود که بخواد باهاش دعوا بکنه. باشه مامان. دخترم، ببین چی میگم. بشین گوش کن عزیز من. هیچ کس نمیتونه با قسمت بجنگه. هر کاری که شیده با تو کرده همونا رو امروز خدا داره نشونش میده. دخترم تو خودتو اصلا ناراحت نکن، زندگی تو خراب نکن دختر. مامان، وقتی داشتم برمیگشتم اونجا دوباره همون درویشو دیدم. تو بیمارستان؟ آره، به نظرم که همون آدم بود. لباساشم عین لباسای مریضای بیمارستان بود. یه پرستاری هم داشت اونو میبردتش، ولی با هم حرف میزد. اون دوباره باهات حرف زد؟ چی گفت؟ بگو ببینم. مامان، اون بهم گفت که همه عاشق آدمای خوب میشن. اگه عاشق یه دیوانه باشی ارزش داره. چی؟ ببین دخترم، اون یه مریض روحیه. میدونی که مریضای روحی تو بیمارستان بستری میشن. به چرت و پرتای اون نباید اهمیت بدی دختر. اون چرت و پرت نمیگه مامان جون. من همه حرفاشو خیلی خوب میفهمم. یه چیزی بهم بگو، اون تو بیمارستان بستریه، بعد چطوری تو رو تو خیابون دیده؟ چطوری اومده خونه؟ اینو میشه فهمید. یعنی چی؟ تو الان میخوای بری ببینیش، ازش بپرسی؟ کیه؟ کی داره زنگ میزنه؟ نمیدونم، ناشناسه. الو دخترم کارین. گوشی فؤادو برداشتم، شماره تو رو بگیرم. توش عکس تو رو دیدم عزیزم. بله خاله. دخترم بی خبر رفتی. نتونستی این وضع فؤادو تحمل کنی ها؟ میبینی؟ منی که مادرم چطوری میتونم این حالش رو تحمل کنم آخه؟ دخترم تو فقط باید همت کنی. بله. اگه میتونی بیای اینجا فردا ساعت 11 فؤاد اون موقع بیداره. اصلا نگران نباشید، من ایشالا سر وقت میرسم. باشه؟ مراقب خودتون باشید. خداحافظ. باشه دخترم، خدا نگهدارت. میخوای دوباره بری کاره؟ مامان جون، من خیلی حیرون موندم که چرا همه چی آخرش منو به فؤاد میرسونه. آخه چرا همه راه آخرش منو دارن به اون میرسونن؟ من جواب این سوالو میخوام. میدونین چیه؟ تا وقتی جواب این سوالو پیدا نکنم نمیتونم توی آرامش زندگی کنم. مامان، من باید جواب این سوالمو بفهمم. لطفاً مامان، لطفاً توی این شرایط سخت کنارم باشید. دیگه تو کل عمرم هیچی ازتون نمیخوام مامان. باید کجا بریم؟ فکر کنم باید بریم بالا. ببخشید، بخش اعصاب و روان از کدوم طرفه؟ مستقیم بریم، بعد سمت راست. ممنونم. از کجا بدونم؟ خب مادر من، یادم رفت دیگه.
بخش ما 50 تا اتاق داره. اتفاقا همش هم پره. خیلی سخته که بدون اسم کسی رو پیدا کرد. ببینید من اسمشون رو نمیدونم ولی سنشون خیلی بالاست. پیرن و ریش سفید دارن. لطفاً چک کنید. سوفیا شاید دارن کفایت بابا رو میگن. بعدش هم تو بخش ما فقط یه مریض پیره. باشه اگه میشناسی خودت ببرشون. باشه با هم بیاین. بله. شما همونید که دیروزم دیدینشون؟ بله امروز با مادرم اومدم. مامان بیا. هیچی نمیگن. دیروز گذاشتمشون روی صندلی و آوردمشون. امروزم باز دوباره رو همون صندلی نشسته بودن. بیاین. کفایت بابا، ببینید کی اومده دیدنتون. بابا ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. هیچ وقت فکرشو نمی کردم که یه روز عاشق بشم. اونم اینطوری، اینقدر اسیر. اونم برای یه انسان. اما وضعیت تو خیلی فرق داره دلنواز. کسی عشق تو درک نمی کنه. ولی آقا که فهمیده اون واقعا عاشق من شده. میبینی توی این مدت چه حالی شده؟ من باید جواب این عشق با عشق بدم. دلنواز چه برای جن چه برای آدم عشق به این راحتی ها گیر نمیاد. اگر به کمک حضرت سلیمان این ثروت عشق به هم رسیده پس باید حفظش کنم. باید این زنجیر رو پاره کنم. از این کنیزی آزاد بشم. وگرنه آقا نه آقا هیچ چیش نمیشه. قبل از اینکه چیزیش بشه کل این دنیا رو به آتیش میکشم. فؤاد پسرم ببین کی اومده. ببین دیگه کارن اومده ببینتت. چطوری فؤاد؟ من کارنم. دلنواز نه فؤاد من کارنم. تو چشمام نگاه کن. دلنواز این چشم خیلی قشنگه، خیلی عمیقه. آدم دلش میخواد توش غرق بشه. میخوام غرق بشم. دلنواز کیه؟ کیو داری میگی؟ داری چی میگی؟ دلنواز جونم منه. کسی مثل دلنواز نیست. کسی مثل دلنواز نیست. من دلنواز میخوام. کسی مثل دلنواز نیست. کسی مثل دلنواز نیست. من نمیتونم کمکتون کنم. نه دخترم، من درمان فؤاد نیستم خاله. یه بار ببینش بعد دوباره باهاش حرف بزن. الان یکی دیگه تو دل اونه. نه دخترم، به جز تو کسی تو دلش نیست. اون به خاطر تو دیوونه شده، به این حال افتاده که میبینی.
پس چرا از دیدن من خوشحال نشد؟ چرا تو چشماش زندگی نیست خاله؟ ببین دخترم، توی دل اون دختر دیگه‌ای هیچ دختر دیگه‌ای به جز تو نیست. فقط تویی دخترم. مامان مامان چی شده پسرم؟ بگو عزیزم. سرم خیلی درد میکنه مامان، خیلی خستم. دراز بکش پسرم. خسته شدم، انقدر دراز کشیدم مامان، خسته شدم. حتما دلنواز منتظرم. من باید برم خونه. دکتر بهت دارو داده. آروم دراز بکش عزیزم. کی باهاتونه؟ کارن. تو خوبی؟ من حالم خوبه. باشه خوبه کارن، ولی دلنواز خوب نیست. میخوام برم خونه مامان، میخوام برم. دلنواز میاد. کسی مثل دلنواز نیست. کسی نیست. کجایی ماما؟ دعا گرفته بودین؟ آره پسرم. نفرت برای کارنو، عشق برای بچم. من خودخواه شده بودم. منو ببخش پسرم، منو ببخش عزیزم. تو رو خدا مامان، دیگه کارنو ولش کن. بذار تو آرامش زندگیشو کن. تو رو خدا. اون جون تو هم هست. من عروسی کردم. من با دلنواز عروسی کردم. دلنواز چقدر بگم به همه گفتم، چقدر بگم با دلنواز عروسی کردم. حتما منتظرمه، دنبالم میگرده. دلنواز دنبالم میگرده. دلنواز भी तो मैं नहीं है मेरे हमनवा, चाहते हैं दरमियां फिर भी क्यों है दूरियां ये मुझे. دیدی تیوی ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.